یکی از لذت‌های سفر به استانبول خوردن و نوشیدنه، یعنی تجربه غذاهایی که فقط و فقط توی ترکیه و توی استانبول میتونین پیدا کنید. این ویدیو رو ببینید، انواع و اقسام غذاها، نوشیدنی‌ها، شیرینی‌ها، خوراکیایی که باید توی سفر به ترکیه و استانبول تجربه کنین و توش دارم معرفی میکنم. همراه من باشین که مطمئنم با دیدنش کلی کیف میکنین. استانبول فقط شهری برای دیدن نیست، شهری برای چشیدن و بو کردن. تو هر خیابونش بوی غذاهایی هست که از دل تاریخ و فرهنگ ترکیه در اومدن و حالا کنار هیاهوی این شهر دارن وسوسه‌ت میکنن. اگه قراره یه چیزو تو این شهر از دست ندی، مزه کردنشه. بفرمایید. حالا اگه قراره بدونی تو این ویدیو قراره چی بخوریم، باید بگم تقریبا همه چی. ما قراره تو این شکمگردی استانبول مزه ها رو توی 5 بخش کلی بچشیم. اول خوراکیای خیابونی، چیزایی که توی قدم زدناتون میبینین و باید حتما تجربهشون کنین. دوم، غذاهای اصلی ترکیه‌ای، غذاهایی که پای ثابت رستوران‌ها و لوکانتاها هستن. سوم، صبحانه ترکی، جایی که میفهمین توی ترکیه صبحونه فقط تخم مرغ نیست. چهارم، نوشیدنیایی که پر از داستانن. و پنجم، دسرها و شیرینی‌ها، از شیرینی‌های بابدل پادشاه‌های عثمانی تا بابدل آدمای امروز. پس کمربند شکمتو ببند که قراره یه تور خوشمزه داشته باشیم. بخش اول، خوراکیای خیابونی. اگه بخوام فقط یه چیزو بگم که استانبول باهاش آدمو وسوسه میکنه، اون بوی خوراکیای خیابونیشه. دونر، گوشتای ورقه که جلوی شعله‌های عمودی میچرخن و کم کم برشته میشن. ممکنه ساندویچی بخوریش یا توی بشقاب همراه برنج و نون. هر جا بوی چربی گرم و نون تست شده بیاد، احتمالاً یه دونر اون نزدیکی هست. میدیه صدفای پر شده با برنج معطر، ادویه دار و کمی ترش مزه است. وسط خیابون بهتون تعارف میکنن با یه برش لیمو. یکی میخورین، 2 تا، 3 تا، تا وقتی که به خودتون بیاین و ببینین 10 تا خوردین. یه جور تست وفاداریه به معدتون. کوکورچ، اگه اهل ماجراجویی توی طعمای عجیب و غریب باشی، کوکورچ منتظرته. دل و روده گوسفند تفت خورده با ادویه‌های تند، ریز شده رو تخته، سرو شده تو نون. یا عاشقش میشی یا نمیتونی از نزدیکش رد بشی. راه سوم نداره. کمپیر همون سیب زمینی شکمپر خیابونی خودمونه، ولی با ارتقاء سطح. یه سیب زمینی بزرگ تنوری رو میگیرن، لهش میکنن، با کره و پنیر قاطی میکنن و بعد روش هر چی بخوای میریزن. سوسیس، زیتون، ترشی، ذرت، مایونز، سالاد، یه بمب خوشمزه که باید با 2 دست بگیریش. سیمیت دونات ترکی نیست، بلکه نون کنجدی خیابونیه. گرد، برشته، سبک و همیشه آماده. صبح کنارش چای میخورن، عصرا با پنیر و زیتون. و اگه بهتون گفتن سیمیت چی داره میاد، آماده یه نون داغ باشین. پیلافچی، یه گاری یا یه غرفه، یه حجم عظیم از برنج و یه کفگیر بزرگ، یعنی پیلافچی. برنج ساده‌ای که معمولاً با نخود یا تیکه‌های مرغ یا جگر سرو میشه. یکی از ارزون‌ترین و راحت‌ترین غذاهای خیابونای ترکیه. مصر، بلال کبابی یا پخته شده، کنار دریا یا وسط خیابون همیشه هست. همون ذرت آشنای خودمون، با کمی نمک یا آب لیمو. یه جور خاطره سازیه برای لحظه های خنک عصرگاهی. ایچلی کوفته، شبیه به فلافل ولی وسطش پر از گوشت داغ و ادویه داره.
بالیک اکمک، وسط امینونو کنار کشتی‌ها، جایی که صدای موج با بوی ماهی قاطی میشه. بالیک اکمک یعنی ماهی تازه، سرخ شده یا گریل شده لای نون، بغلش پیاز، سبزی، لیمو. این ساندویچ تو ظاهر ساده است اما یه مزه کامل از استانبوله. کستانه، یکی دیگه از خوراکی‌های خیابونی که مخصوص فصلهای سردتره. شابلوت، تو ترکیه بهش میگن کستانه. رو آتیش کباب میشه، پوستش میترکه، بوش همه جا پخش میشه. یه خوراکی ساده، گرم و شیرین مزه که با دست میگیری یا دونه دونه میکنی و میخوری. یه چیزی بین آجیل و غذای خیابونی. بخش دوم، غذای اصلی ترکیه‌ای. وقتی تو استانبول حسابی گرسنه میشی دیگه وقتشه بشینی یه غذای درست و حسابی سفارش بدی و بفهمی غذا خوردن اینجا خودش یه بخش جدی از زندگیه. کفته یا همون کوفته خودمون، گوشت کباب شده است. یکی از تجربه های خیلی جذاب که هم توی رستوران‌های سلف سرویس میتونین پیداش بکنین، هم تو رستورانایی که همون لحظه داغ و تازه براتون کباب میکنن. بهش میگن کاورما، قرمه. تجربه خیلی جذاب ترکی که باید حتما امتحانش بکنید. گوشت چرب و نرم سرخ شده با ادویه ملایم که یا با برنج میخورن یا با نون. یه غذای ساده ولی جوندار و سنتی. لاهماجون، اینو معمولا توی یه فضایی مثل تنور درست میکنن. یه خمیر خیلی نازک داره که حالا بسته به سفارشتون روش یه سری چیزایی داره. معمولا گوشت، گوجه است، فلفل دلمه است. اینو برمیدارین، از این سبزی ها میذارین لاش. به به، عالیه. اسکندر کباب، تکه های گوشت برشته با سس گوجه، کره داغ و ماست سرد کنار بشقاب و نون. اسکندر کباب فقط یه غذا نیست، یه مراسمه، یه تجربه کلاسیک ترکی که بعدش تا یه ساعت فقط لبتو مزه میکنی. آدانا و اورفا، دو تا کباب معروف ترکیه که همیشه پشت هم میان. آدانا تندتره، اورفا ملایمتر. جفتشون از گوشت چرخ کرده است، به سیخ کشیده شده و روی آتیش کباب شده. با نون، سبزی، فلفل کبابی و یه عالمه طعم خوب سرو میشن. پیده، یه نون کشیده شکل قایقی که روش از گوشت و تخم مرغ گرفته تا پنیر کاشار و سوجوک میریزن. پیده یه جور پیتزای ترکیه است، فقط تنوریش با بوی دود یه چیز دیگه است. شوربا، ترکیب گوشت و سیر با ادویه نرم و پخت طولانی. آقا یه تجربه خیلی جذاب توی ترکیه یه پنیر ذوب شده است که بهش میگن مهلما. وای وای نگم براتون، یه پنیری که یه وجب روغن روشه. مهلما یکی از غذاهای سنتی منطقه ترابزان و دریای سیاهه. ترکیبی از آرد ذرت، کره و پنیر کشدار محلیه که داغ داغ سرو میشه. شورباچی، یه عالمه مغازه هستن که فقط سوپ میفروشن، بهشون میگن شورباچی. عدسی، گوجه، مرغ، دوغدار، کله پاچه‌ای، هرچی بخوای، گرم، نرم و مخصوصا برای شبای خنک استانبول یه دلگرمی درست حسابی. لوکانتا، یه مدل رستوران هست توی استانبول توی ترکیه که بهش میگن لوکانتا. مدلش سلف سرویسیه، معمولا انواع و اقسام سوپ هم اینجا هست، از سوپ گرفته تا سالاد، از خورش و برنج و دلمه گرفته تا سبزیجات پخته و ماهی و بادمجون. میری با چشم انتخاب میکنی، با لذت میخوری و آخرش اگه خوش برخورد باشی یه فنجون چای مهمونت میکنن. یه نکته جالب توی استانبول و ترکیه اینه که به طور معمول بعد از اینکه غذا میخورین توی رستوران‌ها چای به صورت اکرام سرو میشه، یعنی برای تکریمتون، برای احترام به شما بهتون چای میدن و این چای پولی نیست. توی بعضی از رستوران‌ها هم سایز فنجون چای اکرام کوچیک‌تر از سایزهای معموله.
بخش سوم، صبحونه ترکی. صبحونه تو ترکیه فقط یه وعده نیست، یه آیینه، یه جشنواره رنگ و طعمه که هر روز صبح روی سفره پهن میشه. صبحونه کلاسیک ترکیه‌ای یه میز پر از ظرفای کوچیکه. پنیرای مختلف، زیتون، گوجه، خیار، مربا، عسل، کره، نون سنتی، قیماق، گاهی یه نیمرو با سوسیس یا با گوشت. هر ظرف یه طعم، هر طعم یه سلام صبحگاهی. به نظرم حتما یکی از روزایی که توی استانبول هستین رو بیاین به یکی از این کافه‌هایی که صبحونه میدن و انواع و اقسام خوراکیایی که سرو میکنن رو تجربه بکنین. شروع کنین. بسم الله. تخم مرغ با سوجوک یا با گوشت. تخم مرغ توی ترکیه تنها نمیاد، با سوجوک میاد یا با گوشت میاد. سوجوک همون سوسیس خوش شده تند ترکیه است که وقتی توی تابه با تخم مرغ قاطی میشه، بوش کل فضا رو میگیره. یه انتخاب قوی برای شروع یه روز پر انرژی. بورک. یه خوراک خیلی جذاب ترکی بورکه. بورک انواع و اقسام مختلف داره که اگه شما میخواین درستش رو امتحان بکنین باید بیاین جایی که بورک میفروشه که بهش میگن بورکجی. اون وقت میتونین بورک‌هایی رو امتحان بکنین که توش پنیر داره، بورک‌هایی که توش اسفناج داره، بورکی که توش گوشت داره، بورکی که توش سیب زمینی داره و هر کدوم از اینا هم یک اسم خاص دارن. بورک معمولاً با چای سرو میشه و هم میتونه صبحونه باشه، هم میتونه میان وعده باشه و خیلی خیلی پرطرفداره و واقعا هم خوشمزه است. جای شما خالی. به به. بخش چهارم، نوشیدنی‌ها. تو ترکیه نوشیدن فقط رفع تشنگی نیست، یه آیین فرهنگیه. همه جای فنجون دست مردمه. چای سنتی ترکیه. بفرما چای. چای ترکیه تو استکان کمر باریک سرو میشه. تلخ و داغ همیشه هست. قبل از غذا، بعدش، وسطش یا حتی بی بهونه. دعوتی به مکسه، به معاشرته. توی کافه و رستوران و قهوه خونه و کنار خیابون. علاوه بر چای متداولی که توی استانبول تجربه میکنیم، انواع و اقسام چای‌های میوه‌ای و طعمدار هم اینجا سرو میشه توی قهوه خونه هاش. مثلا این چای موزه خیلی خوبه. اگه اهل تجربه طعمای خواستین حتما چای‌های میوه‌ای رو هم امتحان کنید. خیلی طعم خوبی داره. اینم چای پرتقال. قهوه ترک. احتمال خیلی زیاد قهوه ترک رو خودتون قبلا امتحان کردین، اما پیشنهادم اینه که باید توی یه قهوه خونه سنتی توی استانبول اونو امتحان بکنید. یه قهوه خونه‌ای که فقط خود محلی‌ها میان و اون وقت چیزی رو تجربه کنین که اینجا قدمتش به بیشتر از 500 سال میرسه. با فنجونای کوچیک سرو میشه و با ته‌نشین تلخ و گس. بعضیا هنوز فالم براش میگیرن. آیران یه نوشیدنی ساده است. ماست، آب، نمک، ولی وسط یه وعده سنگین بهترین تعادله. سرد، کفدار و دقیقاً همونقدر ترکیه‌ای که باید باشه. توی بعضی رستوران‌ها حتی خودشون میزننش با کف غلیظ و بوی ماست تازه. سعلب نوشیدنی زمستونی ترکیه است. گرم، شیرین با بافتی مخملی. از شیر و پودر ریشه ارکیده درست میشه. روش دارچین میپاشن و همون لحظه‌ای که قلوپ اولو میخوری انگار وسط یه شب سرد نشستی تو قهوه خونه قدیمی عثمانی. بخش پنجم، دسرا و شیرینی‌ها. وقتی وعده تموم میشه ترکیه تازه گرم میگیره با دسرایی که از زمان عثمانی تا امروز هنوزم دل میبرن. محلبیچی، دسرای شیری ترکیه. یه تجربه خیلی جذاب و شیرین توی ترکیه، توی استانبول اینه که بیایم محلبی کجاست؟ جایی که شما میتونین انواع دسرا و فرنیا و خوراکی‌های شیرینی رو تجربه بکنین که اغلبشون تو شیر دارن. محلبی یا دقیق‌ترش محلبیچیا معمولاً مقصدی هن برای بعد شام، یه توقف آخر شب، جایی بین شیرینی و آرامش. محیطشون ساده است اما طعماشون دلچسب.
کازاندیبی خیلی دسر خاصیه. فکر کنین یه مخلوطی از رشته‌های بسیار بسیار نازک مرغ با فرنی که بعد روش هم برشته شده. خیلی تجربه جذابیه. یه دسر ساده اما با امضای مخصوص ترکیه. کشکول. اینم کشکوله، یه جور فرنیه که حالا با پودر پسته و بادوم و نارگیل تزیین شده و بسیار بسیار خوشمزه است. فرینسوتلاچ، فرنی برشته تنوریه که سطحش طلایی میشه. آشوره، ترکیب دونه‌های پخته، میوه خشک و مغز، یه جور فرنی آیینی. ساکیزلی یا سو محلبی با عطر آدامس سقز یا بافتایی لطیفتر. اما اگه دنبال دسرهای پرزرق و برق، شیرین‌تر و عثمانی‌تر باشی، باید بری سراغ قنادیا، باقلوا فروشی‌ها و کافه‌های مخصوص. کنفه از اون دسرهاییه که تا داغ نخوری نمیفهمیش. رشته‌های نازک و ترد کادایف پر شده با پنیر کشدار تو کره سرخ میشن و بعدش غرق میشن تو شیره داغ. وقتی تو بشقاب میذارنش هنوز بخار میکنه. با هر قاشق هم صدای تردی میشنوی، هم کش اومدن پنیر رو میبینی. یه ترکیب داغ، چسبناک و به شدت اعتیادآور. انجیر و گردو با قیماق. گردو، انجیر، قیماق انتخاب میکنی. مثلا تازه انجیرش هم گردو داره، قیماق میذاریم روش، غرق شیره. به باقلوای ترکیه‌ای. یه طیف وسیع از باقلوا توی استانبول هستش که بهتون امکان میده بر اساس سلیقتون انتخاب بکنین و اون وقت در کنار چای واقعا معرکه است. از مدل کلاسیک پسته‌ای تا باقلواهای رول، لایه لایه با مغز بادوم یا حتی با شکلات. هر لقمش یه شیرینی پیچیده و دقیقه با امضای عثمانی. کادایف فقط تو کنوفه نیست، بعضی وقتا پر میشه با گردو و تو فر برشته میشه. هاویش دیلیم با مغز و شیره و برشایی مثل هویش تزیین میشه. اکمک کادایف با نون نرمی که تو شیره خوابیده، یه دسر غلیظ و نرم و شیرینه. همشون یه بچه مشترک دارن، شیره گرم و شیرینی حساب شده. لکوم ترکیه نرم و پودریه، با مغز یا بی مغز، با گلاب یا ترش. نوگا سفتر و پسته‌ای تره. حالیب یه دسر لایه لایه کشدار و پرملاته. آخرش هم برسیم به شیرینی که خودش بیشتر از مزه نمایش داره. بستنی ترکی، یخزده، کشدار و بافتدار و البته با فروشنده هایی که قبل از اینکه بستنی رو بهت بدن حسابی بازیت میدن. دوندورما نه فقط یه دسر بلکه یه شو کامل خیابونیه و بله مزه‌ش هم واقعا خاصه. از خیابون تا قنادی، از غذا تا چای، از بورک تا باقلوا، استانبول مزه هاشو با دست باز تعارف میکنه و اگه حتی یکی از اینا مونده که بخوری، یعنی هنوز استانبول کامل نچشیدی و باید بهش برگردی. سعی کردم تو این ویدیو معروف ترین خوراکی‌ها، غذاها، نوشیدنی‌هایی که توی سفرتون به ترکیه باید تجربه کنین و معرفی کنم. تو کانال یوتیوبم سابسکرایب بکنین. بازم ویدیو دارم از کشورهای مختلف دنیا، از تجربه‌هایی که توی سفرتون باید داشته باشین. با من همراه باشین.